وجدان راحت، اینم از اون جمله است که باید با طلا بنویسن. حالا ما یه بار شعر انگلیسی گفتش که وجدان راحت یه جشن دائمیه. آدمی که وجدانش راحته دائما تو عروسی، تو مهمونی، چی بهتر جشن دائم. هر که را با خط سبزش سر سودا باشد، پای از این دایره بیرون نه حتی باشد. تمام جمال تو این دایره است. اگر اقتصاد ما آلوده به ناحق شد که من این جنسی که تولید میکنم، این جنس حق نیست، اونی که روش نوشتم درست نیست، این توضیحش که میکنم درست نیست، اگر این درست نیست، بنابراین چه انتظاری داری تو شاد بشی اصلا تو دنیا؟ آدم ها چطور فکر میکنن که میتونن با ایجاد غم و غصه شادی؟ مگه قانون کلی عالم رو نخوندی؟ اصل بد در خطا نکند. اصل بد با تو چون شود معتی، باید با طلا نوشی شعر نظامی رو. اصل بد با تو چون شود معتی، تو نخواندی که اصل لا یختی، الاصل لا یختی. اگر تو یک کار بدی داری میکنی، چطور انتظار داری که خوبی از تو این بیاد بیرون؟ چطور این پول، این ثروت میتونه مایه شادی تو بشه، مایه شادی تو و فرزندانت بشه، از گلوت پایین بره؟ ممکنه پول به دست بیاد، گلوت پایین نمیره.